سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در هر جایی و برای هر کاری که قدم برمیدارید بهترین ها براتون رقم بخوره و حال دلتون خوش باشه و این رو فراموش نکنید. تشویق و ترغیبی که از طرف یک آموزگار، یک معلم خوب باشه میتونه زندگی یک دانش آموز رو دگرگون بکنه. پس سعی بکنید در زندگیتون بهترین معلم برای اطرافیانتون و برای دوستان و خانواده‌تون باشید. این نقش رو سعی بکنید به بهترین شکل ممکن برای اطرافیانتون بازی بکنید. زمانی که ازتون مشورتی میخوان، زمانی که ازتون راهنمایی میخوان و مشکلی براشون پیش اومده، سعی بکنید با تشویق کردنشون اونها رو به سمت و سوی موفق شدن سوق بدید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، مهاجرت، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای بی خبر ز لذت شرب مدام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. چندان بود کرشمه و ناز سهی قدان، کاید به جلوه سرو صنوبر خرام ما. ای باد اگر به گلشن احباب بگذری، زنهار عرضه ده بر جانان پیام ما. گونام ما ز یاد به عمدا چه میبری، خود آید آن که یاد نیاری ز نام ما. مستی به چشم شاهد دلبند ما خوش است، زان رو سپردند به مستی زمام ما. ترسم که صرفه‌ای نبرد روز بازخواست، نان حلال شیخ ز آب حرام ما. حافظ ز دیده دانه اشکی همی فشان، باشد که مرغ وصل کند قصد دام ما. دریای اخضر فلک و کشتی هلال، هستند غرق نعمت حاجی قوام ما. خب دوستان، بعد بگم در این غزل حافظ میگه کسی که دلش با نیروی عشق میتپه و زنده هست هرگز نمیمیره و به این دلیل در دفتر روزگار نام ما جاویدان و باثبات هست. در ادامه غزل اشک فشاندن رو، اشک ریختن رو دانه‌ای برای صید یار میدونه و در انتها ولی نعمت خودش رو به نیکی یاد میکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه واقعا خوش به حالتون که به معنای حقیقی به کامیابی دنیوی و روحی خواهید رسید. کسی که در انتظارش هستید در راه هست و انتظارتون به پایان میرسه. اگر نگرانی دارید، این نگرانی شما مربوط به وسواس و نکته سنجی بیش از حد شما هست. اگر کاری در نظر دارید که میخواید انجام بدید، تردید نکنید که برای شما جایز نیست و سود شما در این کاری هست که قرار هست انجام بدید. دلتون رو به خوشی‌های زودگذر نبندید که برای شما مثل سراب میمونه. عشق به مردم و محبت به مردم مثل یک معجزه‌ای هست که با اون میشه سنگ‌های سنگین رو جابجا کرد و با اون میتونید سنگ سفت رو آب کنید. در واقع حافظ داره میگه شما با مهر و محبتی که در حق مردم میکنید خیلی وقتها کارهای خودتون رو انجام میدید، یعنی باعث گشایش در کار خودتون میشه.
از آینده‌ای که در پیش رو دارید نترسید، چون آینده شما مثل آب روشنه. یک سفر زیارتی ممکنه در پیش داشته باشید و این سفر زیارتی باعث ایجاد حالات معنوی در شما میشه و ممکنه قدری شما رو از نظر عرفانی تغییر بده و این تغییر در جهت بهتر شدن شما هست. دوستان، حافظ میگه از طرف یک دوست پیامی دریافت میکنید که این پیام برای شما خوشاینده و شما رو خوشحال میکنه. به خاطر نوع دوستی، به خاطر صداقت و محبتی که در حق دیگران دارید، به شخصی تبدیل میشید که در مهربانی و در محبت شهره هست و در واقع شما رو مثال میزنن در این زمینه. نگران آینده‌تون نباشید و سعی کنید از راه راست بیرون نرید تا از نعمت‌های بی‌پایان خداوند بهره مند بشید. کارها بر وفق مرادتون انجام میشه، به موفقیت میرسید، جای هیچ گونه نگرانی نداره. از چیزهایی که بیخبر بودید آگاه میشید و در زندگیتون به رتبه‌های مادی و معنوی زیادی میرسید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه شما به کسی عشق می‌ورزید، به کسی علاقه‌مند هستید و در عالم خودتون، در عالم خیال خودتون باهاش رویا پردازی میکنید، باهاش صحبت میکنید، اما متاسفانه این شخص هیچ اطلاعی از احساس شما نداره. بهتره شخص مقابلتون رو یه طوری متوجه نیت خودتون بکنید، متوجه این علاقه خودتون بکنید و از عکس‌العمل قلبیش آگاه بشید، متوجه بشید که این شخص هم به شما علاقه داره یا نه و بدونید طرف مقابلتون فرد مهربان و با گذشتیه. شما هم سعی بکنید با یک احساس خوب، با منطق و بیان خوب باهاش صحبت بکنید، غرورتون رو کنار بذارید و ابراز علاقه بکنید و اگر جواب رد شنیدید اصلا نگران و ناراحت این موضوع نباشید و بدونید همه انسان‌ها حق دارن برای خودشون، برای آیندهشون و برای زندگیشون تصمیم بگیرن و انتخاب کنن، همونطور که شما در جای جای زندگیتون، در مراحل مختلف زندگیتون اجازه دارید و این اختیار رو داشتید که انتخاب‌های گوناگونی داشته باشید در زمینه‌های مختلف. طرف مقابلتون هم این اجازه و این اختیار رو داره که برای خودش و آیندهش تصمیم بگیره. اگر جواب رد شنیدید نگران و ناراحت نشید و خیلی منطقی و دوستانه با این موضوع برخورد بکنید. دوستانی که نیت کاری داشتن، حالا یا قرار تغییر شغل انجام بدید یا قرار کار جدیدی رو شروع بکنید، قراردادی قرار هست انجام بدید و امضا بکنید، حافظ میگه کاری که قرار هست شما انجام بدید تمایل زیادی رو در شما ایجاد کرده و دوست دارید هر چه سریعتر این کار رو انجام بدید، اما حافظ داره بهتون توصیه میکنه که شکیبا باشید، عجله نکنید تا در نهایت چیزی که به سود و منفعت شما هست براتون اتفاق بیفته، چون این تحول جدیدی که قرار هست براتون پیش بیاد ممکنه بخت خوابالود شما رو بیدار بکنه و موفقیت‌های زیادی به همراه داشته باشه. پس بهتره صبور باشید و عجله نکنید. دوستان، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که زود رنج و کم حوصله نباشید، چون این یکی از خصلت‌هایی هست که شما دارید و لازمه انسان عاقل اینه که سختی‌ها رو خردمندانه مدیریت بکنه و بتونه سختی‌ها رو تحمل بکنه و بتونه شرایط خاص رو مدیریت بکنه، نه اینکه زود خودش رو ببازه، بخواد به
دیگران فشار بیاره، کم حوصله باشه و طاقت تحمل سختی ها رو نداشته باشه. و اگه بخواد مثال ساده‌ای بزنه اینه که سنگ در مجاورت ضربه هایی که از آب میخوره صیقل داده میشه. پس سعی بکنید از دل سختی ها نکات خوبش رو بیرون بکشید و بدونید در پی همه این سختی ها، در پی همه این دردها یه سری درس هایی برای ما وجود داره. همه از قلب مهربون شما آگاه هستند ولی از درد نهفته در سینه شما بی اطلاع هستند و با قلب مهربونی که شما دارید گاهی وقتها این زودرنجی و کم حوصله بودن شما باعث میشه که یه حرفهایی رو به زبون بیارید که بقیه از شما رنجیده خاطر بشن. در آخر هم دوستان، اگر نیت فرزند داشتید باید بگم 2 فرزند در طالع شما دیده میشه که در آینده برای شما فرزندان خیلی خوبی میشن، فرزندانی که واقعا عصای دستتون میشن و برای شما مثمر ثمر خواهند بود. دوستانی که نیت ازدواج داشتن باید بگم به زودی بخت خوابیده شما بیدار میشه و ازدواج براتون اتفاق میفته. و اگر نیت طلاق هم داشتید اون هم براتون عملی میشه. در مورد خرید و فروش هم دوستان باید بگم در حال حاضر از خرید و فروش دست نگه دارید و بهتر به یک زمان بهتری موکولش بکنید. و نکته‌ای که در آخر غزل حافظ بهش اشاره میکنه اینه که افراد بازنده، افراد ضعیف به استقلال خودشون خیلی میبالند و خیلی وقتها خودسری میکنن، تکروی میکنن، اما افراد برنده میدونن که در چه زمانی باید تصمیم‌ها رو به طور مستقل بگیرن و کجاها در چه مواردی باید یک کار گروهی و یک تصمیم گروهی گرفته بشه. پس سعی بکنید خیلی به استقلال خودتون، چه استقلال کاری چه استقلال مالی مغرور نشید و فکر نکنید که تحت هر شرایطی شما باید تصمیم گیرنده باشید و به مشورت و راهنمایی دیگران هیچ احتیاجی ندارید. نه، خیلی وقتها افرادی هستن که یک سری راهکارهایی رو به ما نشون میدن که واقعا وقتی بهش عمیق میشیم و بهش فکر میکنیم میبینیم راهکارهای درست و خوبی هست و شاید خیلی راحت‌تر و زودتر ما رو به نتیجه برسونن. پس از اطرافیانتون در مواقع درست از افکار و راهنمایی هاشون استفاده بکنید. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره. برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.